أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. آیه 65 سوره اعراف. چون در رمضان مبارک تا اینجا رسیده بودیم، بخیر میخوایم امیر تکمیل کنیم ان شاء الله. سپاره هشتم است، سوره اعراف، هفتم سوره است، آیت 65. آیه 65 سوره اعراف. در سوره اعراف سه موضوع مهم الله متعال ذکر میکنه، چون در اینجا داستانای انبیاء علیهم السلام است. اول بیان ازیر میکنه که حق باید واضح بیان شود، که در رأس آن عقیده توحید الله یا دعوت توحید است. این پنهان نباشه، بلکه واضح و بصریح در اول مرتبه باید بیان شود. یعنی در اینجا شجاعت باید دکار برده شود. دوم، تابعداری انبیاء علیهم السلام یا به نام اتباع، پیروی از انبیاء علیهم السلام شود، از دیگه طاغوتا و شیطانا تابعداریش نشود، چرا که تابعداری شیطانا سبب هلاکت قوم است. دو، سومش در این صورت کسانی که مخالفت انبیاء علیهم السلام میکنه، عاقبت و انجامشان در خطر است، مبتلا به عذاب الهی میگردند. الله متعال توسط داستانای انبیاء علیهم السلام امی سه موضوع را بسیار مهم واضح میسازه که برای مردم واضح شود که انبیاء علیهم السلام مقصد و غرضشان چیست. در اینجا موضوع هود علیه السلام است. هود علیه السلام از جمله اولادای نوح علیه السلام است، در اولاد سام میه. سه پسر نوح علیه السلام، یکی سام است و هود در پشت پنجم سام آمده، یعنی پشت پنجم از اولادای سام شمرده میشه. از او خاطر در قرآن کریم میره خواهم میگه، مراد از اخوت در اینجا برادری است. بس اوقات در قرآن کریم کلمه اخ برای خیرخواه میه، مثل که یک برادر برای برادری خود خیرخواهی داره. یا امکان داره که ویلا عاد اخاهم هودا، ما فرستادیم به عادیا خیرخواهیشانه، کسی که بسیار دلسوز و شفقت به قوم داشت، او را هود علیه السلام فرستادیم. انبیاء علیهم السلام با وصفی که برای رهبری و راهنمایی مردم از طرف الله متعال گماشته شدند، در ضمنش الله کدام صفاتی که برای دعوت مناسب است، همه صفات الله متعال برای از او به طور کامل داده. یکی از او جمله هم خیرخواه بودن از یاست. انبیاء علیهم السلام همیشه خیرخواهی قوم خود کرده، آنقدر خیرخواهی که مراحل تکلیف و مشقت و اذیت و آزار مکمل سپری میکنه. بازم میبینی که پیغمبران سری قوم خود اکثر بددعا نکرده، بلکه همیشه برای هدایتشان از طرف الله متعال دعا خواسته. پس از او خاطر در این جمع الله متعال داستان هود علیه السلام امرای قومش بیان میکنه. هود علیه السلام چی مطالبه داشته از قوم خود و قوم چی کاروایی به امرای هود علیه السلام کرده. داستانای انبیاء علیهم السلام رهرو برای دعوتگراست که دعوتگرا چه قسم پیش میکنه، ادعای خود برای مردم از کدام دلایل باید کار بگیره و مردم چی میکنه در مقابلش. برای ما واضح میشه که در هر زمان جنگ سری موضوع توحید است، یعنی موضوع یکتاپرستی الله متعال. زمانی که عقیده را تو در زبانت میگیری بیان میکنی، مردم مخالفت میشه. و چه قسم تهمتها را قوما برای انبیاء علیهم السلام زده. وقتی شما مقایسه بکنی حالات انبیاء علیهم السلام با حالات امروزیتان که تو در عرصه دعوت قرار داشته باشی و دعوتتون به سوی یکتاپرستی الله باشه، امو سخنی که برای پیغمبر گفته شده برای تون گفته میشه. امو شیوه و امو راهی را که قومای انبیاء علیهم السلام انتخاب کرده به مقابل انبیاء علیهم السلام، امو شیوه و راه را تو امروز هم مشاهده میکنی. پس کتاب الله متعال وقتی که داستانای انبیاء علیهم السلام ذکر میکنه، یکیش تثبیت قلب انسان است. زمانی که در مخالفت مردم دیدی بدانی که موضوع تو حق است، چرا مردم در مقابلت قیام کرده و خسته نمیشی، حوصله را از دست نمیدی، به خاطری که انبیاء علیهم السلام که شخصیت های کامل بوده. الله متعال وارا ممتاز ساخته از دیگه بشر عادی. الله متعال برشان اوصاف کامل داده،
اما مشکلات و مشقت‌ها را در این راه متحمل شده. ما تو که ادعای پیروی از انبیا علیهم السلام داریم، باید همچون مشکلات در دوش بگیریم و در این راه هیچ وقت خستگی را ظاهر نکنیم، بلکه همیشه زمانی که در تکلیف دوچار میشیم اظهار خوشی بکنیم که الله متعال تو را در این راه خود انتخاب کرده، برای توی موقع را داده که دعوت دین بکنی. از همون خاطر بزرگترین تسلی برای دعوتگرا است زمانی که خود تنها احساس میکنه در یک جامعه فقط امی قدر فکر بکنه که الله متعال در امی قدر مردم تو را برای دعوت دینش انتخاب کرده، از این کده امتیاز بالا برای هیچ کسی دیگری نیست. پیغمبر شدن نمیتونی، اما رای پیغمبر تعقیب بکن، انشالله کامیابی نصیبت است. و الی عاد اخاهم هودا، ما روان کردیم به عادیا برادرشانه که در نسب برادرشان بود، هود علیه السلام، یا برشان روان کردیم یک شخص خیلی خیرخواره که هود علیه السلام بود، که همیشه در راه خیرخواهی برای قوم خود تلاش و کوشش کرده. از این معلوم میشه که هر کسی که سرپرستی قوم در دوش میگیره باید اولین صفت در او خیرخواهی باشه. وکلایی که مقرر میشه از طرف قوما، اولین صفتی را که در او جستجو میکنه صفت خیرخواهی باید باشه، که این مردکه همیشه منافع خود در نظر گرفته یا منافع ملت، منافع دین در نظر گرفته قدم گذاشته. او وقت باز یک کسی که اگر انتخابات به طریق شریعت بود، باز میتونی برش رای داده بتونی. اول صفت در کسی که کاندید میشه امی صفت باید دو تو ببینی. قال یا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غیره. گفت هود علیه السلام خو الله روان کرد. هود علیه السلام برنامه الهی را پیش میکنه، لیکن در سری برنامه اولین سخن هر پیغمبر امی گپ است، او مسئله اظهار عقیده توحید الله متعال. ای انتظار نمیشه، مهلت برش داده نمیشه، پنهان هم نمیشه. عقیده توحید الله در روز اول که پیغمبر میشه برملا میسازه، نمیگذاره که با مردم به نام حکمت تا یک مدت همی قسم بگذرانه، مردم شرک بکنه، لیکن این چیزان برش نگویه، به خاطری که بگویه که از حکمت کار میگیرم. مثل که آل یک تعداد علمای ما را الله متعال توفیق نداده و ابلیس لعین امی کلمه حکمت بر ازوا دلیل چی به اساس و به تهداب برشان پیش کرده، در نظر خودشان که ما البته کاری درست میکنیم موافق شریعت، اما در حقیقت این دلیل شیطانی است نه دلیل رحمانی. چرا که عقیده توحید الله لحاظ کسی را نمیکنه که باش ما یک ماه پایم محکم شوه در این مسجد باز بعد از او عقیده توحید به مردم بیان میکنم، یا یک سالی جای امامت بکنم بعد از او بیان میکنم. نه، چرا منظوری تو امامت نیست، منظوری تو رساندن دین الله متعال است. اگر تو در امامت باشی یا نه، بله خب با تاسف که امروز امامت ها مثل یک کسب چی دنیا واره شمرده شده. ایما اینطور فکر میکنه که این یک کسب است، روز ما بچله خلاص دیگه گپا را ظاهر نمیکنه. قرآن این گپا را برای ما در چند داستان انبیاء علیهم السلام خب واضح میکنه. قال یا قومی، گفت ای قومی ما. همیشه دعوتگر برای کسی که خطاب میکنی به کلمات مؤدبانه، کلمات احترامانه، کلماتی که سبب تحقیر و توهین از آن نباشه. از همون خاطر هیچ وقت دعوتگر احساسی بالاتراشی را قطعا نمیکنه که اینطور کلمات را برای مخاطب خود استعمال بکنه که سبب چی توهین از او شوه. یا قومی ما، یعنی از یک پدر و مادر هستیم، یک ملت هستیم. اعبدوا الله، عبادت یک الله را بکنی. دعوت پیغمبران علیهم السلام در دو نقطه متمرکز میشه و محورش دو نقطه است: توحید الله و اطاعت رسول الله. چرا بغیر از همین دو را هیچ کامیابی برای هیچ امت نصیب نیست. پیغمبرم که وفات میکرد برای ما امیر گفت که ترکتم فیکم امرین. برای ما همین موضوع را زیاد در قرآن کریم بیان میکنه که توحید و رسالت است. اعبد الله، عبادت یک الله را بکنی. مطلق عبادت بسیار مردم میکنه، لیکن الله را عبادت کنه به تنهایی، کسی را مستحق عبادت دیگر نشماره. ما لکم من اله غیره. اول اثبات عبادت برای الله اعبد الله است که معنای الا الله است. در کلمه موشما معنای الا الله اینمی اعبد الله است، عبادت یک الله را بکنی. ما لکم من اله غیره، نیست برای شما معبود و قابل پرستش غیر از الله متعال. این معنای لا اله است. لا اله، هیچ معبودی بر حق، کسی که قابلیت پرستش بوده باشه و موجود نیست غیر از کی؟ الله متعال. کلمه ما دو جز داره. هر پیغمبر که آمده امی کلمه را پیش کرده برای قوم خود. از امو خاطر است که توحید الوهیت یا توحید عبادت که نام شما میگیریم،
این بزرگترین محور مرکزی موضوعات انبیاء علیهم السلام است که مردم برش دعوت میده. بعد چی میگه؟ افلا تتقون، چرا شما خدا نگاه نمیکنه از شرک؟ وقتی ما براتون بیان میکنیم که الله را عبادت کنه شرک نکنه، پس چرا شما شرک میکنه؟ خدا نگاه نمیکنه. دوم معنی افلا تتقون، چرا شما تقوا حاصل نمیکنه با حاصل کردن عقیده توحید الله؟ چرا اول پایه تقوا عقیده، صحت عقیده، و صحت عقیده وقتی میشه که عقیده توحید الله را داشته باشی. قال الملأ الذين كفروا من قومه، گفت ملأ مو مردم میگه که در مجلس کلان گپ میزنه، همیشه مجلس چی پاچه را پر کرده و از جمله کسایی هستن خواب خوردن و نوشیدن از یاد کرده خیتشان کلان شده. ما زمو خاطر از یاد تعبیر همیشه به غطایت میکنم. گفتن غطایت همیشه یادتان باشه از دین گریز کی میکنه؟ امو مردمی که در ناز و نعمت کلان شده و مبتلا یا مصروف به ناز و نعمت است و نمیخواه خود در رنج بندازه، خود در تکلیف بندازه، مسائل دین بپذیره. دین گریزی نمیره. میگه از دین گریز کسی میکنه که نمیخواه خود در قید و بند واقع کنه. میگه آزاد باشم، اگر سود میشه بخورم، اگر زنا میشه برام حلال باشه، اگر مالی کسی را غصب میکنم کسی سرم انتقاد نکنه، اگر مالی کسی را دزدی کنم هیچ کس برام چیزی نگوید. اینمی مردمایی هستند که خود در قید و بند دین نمیاره، حالان که ما بنده هستیم. بنده امیر معنا را میگه که زندگی ما در دنیا در یک محدودیت قرار داره. اینطور نیست که مطلقاً آزاد باشیم، چیزی که ذهن ما میپرورانه امو در ذهن ما میگرده، امو برای ما حلال و درست باشه. نه، ما بنده الله متعال هستیم. الله متعال بر ما یک خط وضع کرده، دمو خط باید روان باشیم، از او چوکاٹ برآمده نمیتونیم. از همون خاطر ما جیغ میزنیم که دموکراسی در ضد اسلام است. البته دموکراسی را تعبیر کرده، مفهوم دموکراسی امی که حکومت مردم برای مردم بالای مردم، اگر امی مفهومش باشه این با دین ما ضد داره و قطعا در تضاد واقع است. این را قطعا اسلام گفتن نمیتونیم. اگرچه بعضی مردم دموکراسی اسلامی مینامه، اصل میگه دموکراسی آزادی را میگه. کدام آزادی؟ مراد از آزادی باید تعیین شه، بعد از مفهوم بگذاریم. ضرورت نداریم کلمه دموکراسی را استعمال بکنیم. آزادی در لا اله الا الله است. یک بنده را از بندگی دیگه بنده ها خلاص کردن، بنده یک الله ساختن، اینی آزادی است. اینجا چیست؟ امون مردم ها مخالفت میکنه که او همیشه درباری است. نعوذ بالله چاپلوسی چی کرده؟ سیاستمدارا و کلانا را کرده، همیشه از دسترخوانی از او استفاده کرده به عنوانای مختلف. امون مردم اول دست بالا میکنه. قال الملأ، گفت مردمای خیلی کلان، همو سردارا و کلانایشان، الذین کفروا، کسانانی که انکار کرده بودن از توحید الله متعال، من قومه، از قوم هود علیه السلام. مردمای دیگه نه، اولین مقابل تو کسی می باشه که حتی رشته تو قطع از او وابسته می باشه. اولین مخالف رسول الله صلی الله علیه وسلم کی بود؟ ابو لهب بود. اولین کسی که سنگ در مقابل پیغمبر پرتاب کرده ابو لهب است. اول او مردما قیام میکنه. از امو خاطر شما خفه نشوید. اگر در خانه براتون جنجال پیدا میشه در راه دعوت، خفه نشوید، چرا که از قوم خودت امو کسی که سرش مینازی، امو کسی را که تو میگی که یک روز پشتیوان ما باشه، امو مقابلت میشه. انا لنراک فی صفات، ما تو را در بیعقلی میبینیم. این در مقابل اعبد الله است. عجیب است، یک الله را عبادت کنیم، بسیار بیعقل آدم هستی دیگه. و انا لنظنک من الکاذبین، ما گمان داریم که تو دروغگوی هستی. این در مقابل چیست؟ بگه افلا تتقون، خدا نگاه کنه که باز عذاب الله میاد. عذاب الله کجاست اگر ما خدا نگاه نکنیم؟ او در مقابل از او گفت. ببینه انبیاء علیهم السلام متهم به سفاهت، بیعقلی و کمعقلی میشه، حالان که در بین بشریت کاملترین و سالمترین عقل برای کیست؟ انبیاء علیهم السلام است. از همون خاطر شما پیغمبران حتی از خوردیش پیدا نمیکنی که در کاری که قدغن داشته باشه، عیب داشته باشه، انبیاء علیهم السلام به اون مبتلا باشه. قطعا مبتلا نشده. پیغمبر علیه السلام از همون خوردی عقیده یک تا پرستی الله را در قلب خود می پرورانید. از همون خاطر می رفت در غار حرا، می نشست، در مخلوق الله تفکر میکرد، به خاطری که از صفات الله پی ببره که الله کدام ذات است. لیکن این مردم او را بیعقل میگه. چرا بیعقل برش میگه؟ وجه زیرا میفهمه، وجه ازیسته.
وقتی که دعوت توحید الله را دادی کلی مردم مقابلت میشه، چون مردم خود شرک واقع است. وقتی مقابله شرک از وارا میکنی یک نفر خود در برابر ایق مردم واقع میکنی. از همون خاطر روزای اول ما را مردم میگفت که بسیار بیعقل است مولوی صاحب، این مردم است که جور شدنی از یا دور گپ است، خود گرفت در مقابل مردم قرار میده، یک روز پارش میکنه. همین گپا را حتی امو نزدیکترین دوستی ما همین گپا برای ما میگفت که تو اینطور نکو، مردم میگیرت. کلی مردم در مقابل مردم قیام کرده، این مردم تو را پرچه میکنه، نمیگذارت. ببینه در اون زمانم پیغمبر به خاطر بیعقل میگه که این خود در برابر چیسته نظریات و افکار توده های خیلی بزرگ قرار داده، مردم یک طرف باشه. امروز شما ببینید مردم به یک زیارت چقدر عقیده داره و تو برش بگوی سالا مردم در اونجا مال برده، سالا مردم در اونجا رفته، موتر کرا کرده، در بست رفته، اونجا خاکش خورده، جنده شده، جان خود بند کرده، سنگ شده، جان خود مالیده، همیشه از خانه آواز داده و تو برش میگی که یک بنده عاجز است هیچ چیز نمیتونه. اینی جست که مردم در مقابلت میخیزه. ببینید داستان انبیاء علیهم السلام چی درسای عظیمه در راه دعوت برای ما میده. فقط تو مردم به یکتاپرستی الله دعوت بده که مؤمن شو. مؤمن شدن گپ یادی نیست که کسی مؤمن واقعی که قرآن تشریح میکنه اما رقم مؤمن باشه. اما مردم پیغمبر چی میگه؟ صفی. پس ما تو را اگر یک کلمه استعمال بکنه، یا تو را یهود بگویه یا نصارا بگویه یا وهابی بگویه یا یک کلمه دیگر استعمال بکنه، دی خفه نشو. انبیاء علیهم السلام با او خیرخواهی و دلسوزیشان قومشان در مقابلشی کلمات استعمال کرده. تو در این مورد قطعا خسته نشوی. بان بگویه